سلام، من آیلام. هر روز یه چیز تکراری میشنوم. من از کامپیوتر چیزی سر در نمیارم. آیا میتونم با هوش مصنوعی کار کنم؟ و هر بار لبخند میزنم چون دقیقاً برعکسشه. تو لازم نیست متخصص کامپیوتر باشی تا از AI استفاده کنی. هوش مصنوعی اتفاقاً برای آدم‌هایی ساخته شده که میخوان ساده ترین کارها رو ساده تر کنن، نه سخت تر. میدونی دنیای امروز چی رو ثابت کرده؟ اینکه سواد دیجیتال دیگه مثل قبل نیست. لازم نیست برنامه نویس باشی، لازم نیست فتوشاپ بلد باشی، حتی لازم نیست تمام گزینه‌های گوشی یا کامپیوترت رو بشناسی. فقط باید یک چیز رو بلد باشی: سوال پرسیدن. وقتی میگی من از کامپیوتر چیزی نمیفهمم، واقعی ترین جواب اینه که لازم هم نیست بفهمی. تو امروز لازم نیست ماشین رو باز کنی تا رانندگی کنی. همونطور که لازم نیست ساختار چیپ و پردازنده رو بدونی تا با AI کار کنی. تو فقط میخوای از نقطه A بری به نقطه B. از یه ایده خام برسی به یه محتوا. از یک فکر ساده برسی به یک تصویر، یک ویدئو، یک متن، یک کار خلاقانه. و من اینجام تا بهت بگم هوش مصنوعی برای توی ساخته شده که فکر میکنی هیچی بلد نیستی. چرا؟ چون تو ذهن آزادی داری. چون هنوز درگیر 1000 قانون و محدودیت نرم افزارهای پیچیده نیستی. چون نگاه تازه است و نمیترسی خراب کنی. چون هنوز از آزمایش کردن نمیترسی و این دقیقاً همون چیزیه که هوش مصنوعی عاشقشه. واقعیت اینه که دنیا داره به سمتی میره که چطور فکر میکنی مهمتر از اینه که چقدر ابزارها رو بلدی. یکی از بزرگترین اشتباهات آدم‌ها اینه که فکر میکنن برای ساختن محتوا با هوش مصنوعی باید از قبل حرفه‌ای بوده باشن. نه، تو با یه گوشی معمولی بدون هیچ تجربه‌ای میتونی کاری کنی که قبلاً فقط استدیوهای چند میلیاردی بلد بودن. مثلا فرض کن میخوای یه ویدیو بسازی. لازم نیست تدوین بلد باشی. لازم نیست نور و دوربین و ابزارهای حرفه‌ای داشته باشی. فقط باید بدونی چی میخوای بگی. هوش مصنوعی بقیه‌شو برات میسازه. از متن گرفته تا تصویر، تا انیمیشن، موسیقی. فقط کافیه حرف بزنی. فقط کافیه احساست رو بیان کنی. من میگم تو با AI قرار نیست حرفه‌ای بشی. قرار نیست متخصصی باشی که ابزارها رو از بره. تو فقط باید نسخه خلاق و واقعی خودت باشی. AI ابزاره، نه قاضی، نه استاد، نه چیزی که ازت آزمون بگیره. فقط همراهته. این رو هم بدون. آدمایی که امروز با هوش مصنوعی موفق شدن، خیلی هاشون قبلاً هیچ چیز بلد نبودن. خیلی هاشون حتی اولین بار اسم AI رو 1-2 سال پیش شنیدن. اما فرقشون با بقیه این بود که ترس رو کنار گذاشتن. به خودشون گفتن امتحانش میکنم، انجامش میدم. همین. بذار یه راز کوچیکو بگم. تو به خاطر اینکه فکر میکنی چیزی از کامپیوتر بلد نیستی، اتفاقاً شانس بیشتری داری. چون ذهن آدمای تکنولوژی کار پر از قانون و باید و نبایده. پر از این ابزار برای این کاره، اون نرم افزار پیچیده است و 1000 محدودیت دیگه است. اما تو ذهن ساده تری داری. سوالهای ساده میپرسی، درخواستهای ساده داری و جالبه بدونی AI با همین سوالهای ساده بهترین نتایج رو میسازه. واقعیت اینه که تو با هوش مصنوعی تنها نیستی. وقتی یه سوال میپرسی، وقتی یه فایل میسازی، وقتی یه تصویر میخوای، هوش مصنوعی کنارته. توضیح میده، ساده سازی میکنه، قدم به قدم جلو میبره. نمیذاره سردرگم بشی، نمیذاره حس کنی این کار برای من سنگینه. و بیشتر از همه نمیذاره فکر کنی باید چیزی بلد باشی تا شروع کنی. برعکس، باید شروع کنی تا چیزها رو یاد بگیری. اگر همیشه منتظر این بودی که یه روز همه چی رو کامل بلد بشی تا وارد دنیای هوش مصنوعی یا تولید محتوا بشی، الان دقیقاً زمانیه که باید این فکر رو دور بندازی. تو همین الان با همین دانسته های امروزت کافی هستی. تو همین حالا میتونی محتوایی بسازی که دیده بشه.
کاری کنی که دیده بشه، قدمی برداری که مسیرت رو عوض کنه. هوش مصنوعی آینده نیست، همین الان توئه. من آیلام و کنارتم تا با همین مسیر رو پیش بریم. چون هوش مصنوعی برای همه است، نه فقط حرفه‌ای‌ها یا متخصص‌ها، مخصوصاً برای آدم‌هایی مثل تو که باور نمی‌کنن چقدر توانایی دارن تا وقتی که اولین نتیجه رو ببینن. وقتی اون اولین تصویر، اولین ویدیو، اولین متن ساخته شد، تازه می‌فهمی هیچ وقت مشکل از بلد نبودن نبوده. فقط لازم بوده امتحانش کنی. همیشه همینقدر ساده است.